أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمدلله که ما و شما از کتاب تعلیم زبان عربی 16 درس گرفتیم و حالا باشد بنده میخواهم درس 17 را به سمع شما برادران و خواهران تقدیم و پیشنهاد بگردانم. صاحب کتاب میگوید الدرس السابع عشر، یعنی درس 17. در درس 17 با مثل درس های گذشته صاحب کتاب چند کلمه های نوی برای حفظ کردن ما و شما تقدیم و پیشنهاد میگرداند. این کلمه ها از اینجا شروع می شود که هو قرأ، یعنی و یک مرد خواند. هو ضمیر غائب مفرد مذکر بود. قرأ فعل ماضی است، خواند. خواند و یک مرد. قرأ خواند. فعل به فاعل نمی شود، پس قرأ را فاعلش در تحتش پنهان است به مثل این کلمه هو. قرأ یعنی هو، پس اینجا دو تا هو داریم، یک تا هو قرأ با یک تا دیگر هو در تحت این قرأ پنهان است، یعنی وی خواند. وی خواند. پس قرأ برای مفرد مذکر غائب بوده است، یعنی وی مرد خواند. بعد از این میگوید هی قرأت. هی وی زن. هی یعنی وی ضمیر غائب مفرد مؤنث. قرأت خواند. قرأت در اینجا این تی که میبینید حرف تا، این حرف تا علامت تانیث است، این فاعل نیست. فاعل قرأت همچنین یک تا دیگر هیه در پشت این قرأت پنهان شدگی است، یعنی هیه قرأت. هیه با یک تا دیگر هیه گفتیم در تحتش پنهان است، یعنی وی خواند. وی یعنی وی زن. قرأت خواند وی زن. پس فاعل قرأت هیه بوده است. اما این تایی که میبینیم این علامت است که فاعل این قرأت تا، فاعل این قرأت زن هست. خلاص این حرف است، این اسم نیست، این حرف است، یعنی این ضمیر نیست، این تای ساکنه. برای هم خاطر میگیم تای تأنیث، علامت تأنیث، یعنی نشانه زن بودن فاعل. خلاص بعد از این میگوید انت قرأت، تو خواندی. انت ضمیر مخاطب مفرد مذکر است. قرأت خواندی تو. اکنون این تایی که در آخر قرأ هست، این تا این حرف نیست، این اسم هست، یعنی ضمیر است. پس قرأت اینجا فعل و فاعل هست. قرأ فعل ماضی، تا ضمیر متصل در محل رفع میگوید فاعل هست. قرأت خواندی تو یک مرد. این تا ضمیر مخاطب هست، در آخر فعل پیوست می شود. انتی قرأتی، تو خواندی. اینجا زن را گفته ایستاده است. انتی ضمیر مفردی مخاطب مؤنث است. قرأتی باشد، قرأ فعل است تو تی فاعل هست. این تای کسره دار را میبینید، این فاعل هست. قرأتی یعنی خواندی تو یک زن. همون یک زن رو از همین تی گرفتیم. قرأتی خواندی تو یک زن. پس این تی یعنی ضمیر متصل مبنی علی الکسر میگوید فی محل رفع فاعل. فاعل قرأ. ما گفتیم فعل به فاعل نمی شود. بعد از این میگوید انا قرأتو، من خواندم. انا من ضمیر مفردی متکلم مذکر و مؤنثش یک است. قرأتو خواندم من.
تویی که در آخرش میبینید این میشود من. این ضمیر متصل است، در آخر فعل پیوست میشود، در فعل ماضی. قرأت خواندم من. پس قرأ فعل است، تو این تو ضمیر متصل مبنی علی الضم در محل رفع میگوید فاعل هست. پس در این قرأت فعل و فاعل هر دوش یک جا هستند. انا قرأت، من خواندم در زمان گذشته. پس این چیزی که در داخل قوس آورد، این همچون یک ترازوی برای ما و شما باید قرار بگیرد. چی طور؟ یعنی در پایان فعل ها را میارد. ببینید فعل های ماضی چند تا میارد، اینها را ما باید به مثل همین کار بکنیم. دقت بتید، میگوید که کتبه نویست وی یک مرد به مثل قرأ. اگر زن را بگوییم به مثل قرأت میگوییم کتبت، در آخرش یک تای ساکنه میاریم، یعنی نویست وی یک زن. اگر بگوییم تو نویستی به مثل قرأت میگوییم، یعنی کتبت، تو نویستی یک مرد. اگر زن را بگوییم به مثل قرأتی میاریم، میگیم کتبتی، نویستی تو یک زن. اگر خودمون را بگوییم به مثل قرأتو میگوییم، یعنی کتبتو. دقت دادید؟ پس این در داخل خط که میبینید این به مثل یک ترازوی است که ما باید فعلها را به همین بر بکشیم یا به مانند همین بگردانیم. کتبه نویست و یک مرد در زمان گذشته. بعد از این یکتبو، یکتبو یعنی که می نویسد وی مرد و یک مرد در زمان آینده. اگر زن رو بگوییم یا رو میگیریم در جاش ت میمانیم، این یایی که در اولش هست این یا رو میگیریم و در جاش تا میمانیم، میگیم تکتبو. تکتبو یعنی تو زن می نویسی در زمان وی زن می نویسد در زمان آینده. تکتبو وی زن می نویسد در زمان آینده. اگر خود متکلم رو بگوییم، خودمون رو بگوییم، میگیم که اکتبو، یعنی من می نویسم. در اولش همزه میاریم، اکتبو، من می نویسم. بعد از این میگوید کتابتون، یعنی نوشتن. بهتر و خوبتر این بود که اینجا می نویستن کتابتن، منصوب می نویستن، زیرا که مفعول مطلق یا مصدر آخرش نصب می شود. این مصدر هست. کتابتن یعنی نوشتن. بعد از این میگوید اخذ، اخذ گرفت و یک مرد. اگر زن رو بگوییم میگیم اخذت، گرفت و یک زن. اگر گرفتی تو بگوییم میگیم اخذت، گرفتی تو یک مرد. اگر زن رو بگوییم میگیم اخذتی، گرفتی تو یک زن. اگر خودمون رو بگوییم میگیم اخذتو، گرفتم من. پس این فعل ماضی. فعل مضارعش یأخذو، یأخذو یعنی میگیرد وی مرد و یک مرد در زمان آینده. اگر زن رو بگوییم میگیم تأخذو، میگیرید تو یک زن در زمان آینده. اگر خودمون رو بگوییم یک همزه در جای یا همراه میکنه میشه اأخذو. اما همزه دوم همزه دومی که حالا ساکن است، این ساکن را موافق حرکتی ما همزه اولینه میکنیم. پس میشه آخذو، آخذو، اأخذو نمیگیم دیگر، میگیم آخذو. آخذو یعنی من میگیرم. چی طوره که این را در کتاب صرف میر ما و شما خوانده بودیم که اگر دو همزه جمع شود، همزه دوم قلب به موافق حرکت همزه قبلی می شود. یعنی پیشگینش فتحه که هست این الف می شود، آخذو. بعد از این میگه اخذن، اخذون نویسته است، اخذن میخونیمش زیرا اینکه مصدر است. اخذون هم بگیم مشکل ندارد، اما مصدر بگیمش خوبتر است. اخذن، اخذن یعنی گرفتن، این مصدر است. بعد از این میگه که اکله، اکله یعنی خورد و یک مرد. زن را بگیم میگیم اکل، اکلت،
خورد و یک زن. اکلت خورد تو یک مرد. اکلتی خورد تو یک زن. اکلتو خوردم من. این فعل ماضی. فعل مضارعش یأکلو میخورد و یک مرد. اگر زن رو بگوییم میگیم تأکلو میخوری تو یک زن. اگر خودمون رو بگوییم اأکلو میشود، اما به مثل آخذو میگیم آکلو. آکلو یعنی من میخورم. بعد از این اکلن یا اکلون. اکلن مصدر می باشد، یعنی خوردن، ریشه کلمه. بعد از این میگوید شریبه. شریبه یعنی نوشید. نوشید و یک مرد. زن را بگویم میگیم شریبت نوشید و یک زن. اگر بگیم تو نوشیدی میگیم شریبت تو نوشیدی مرد. اگر زن را بگویم میگیم شریبتی تو زن نوشیدی. اگر خودمون را بگویم میگیم شریب تو من نوشیدم. این فعل ماضی. فعل مضارعش باشد یشربو. یشربو یعنی می نوشد و یک مرد. اگر زن را بگویم میگیم تشربو می نوشید تو یک زن. اگر خودمون را بگویم میگیم اشربو یعنی من می نوشم. بعد از این شربن. شربون بهتر شربن یعنی نوشیدن. شربن معناش چی است؟ نوشیدن، یعنی مصدر هست. بعد از این دخله. دخله یعنی در آمد، داخل شد و یک مرد. اگر زن رو بگوییم میگیم دخلت و یک زن داخل شد. اگر بگیم تو داخل شدی میگیم دخلت تو داخل شدی در زمان گذشته. زن رو بگوییم میگیم دخلتی تو یک زن داخل شدی. اگر خودمون رو بگوییم میگیم دخلتو من داخل شدم، من در آمدم در زمان گذشته. فعل ماضی. بعد از این یدخلو فعل مضارع. یدخلو یعنی می درآید و یک مرد در زمان آینده. اگر زن رو بگوییم میگیم تدخلو می درآید تو یک زن در زمان آینده. اگر خودمون رو بگوییم میگیم ادخلو من می درآیم در زمان آینده. بعد از این مصدرش رو میارد میگوید دخولن. دخولون بهترش دخولن. دخولن یعنی در آمدن، داخل شدن. این مصدر است. بعد از این خرجه. خرجه یعنی که برآمد و یک مرد. اگر زن رو بگوییم میگیم خرجت برآمد و یک زن در زمان گذشته. اگر بگیم تو برآمدی میگیم خرجت تو مرد برآمدی در زمان گذشته. زن رو بگوییم میگیم خرجتی تو یک زن برآمدی در زمان گذشته. اگر خودمون رو بگوییم میگیم خرجتو یعنی من برآمده ام. بعد از این میگوید یخرجو. یخرجو یعنی می برآید و یک مرد در زمان آینده. اگر زن رو بگوییم میگیم تخرجو می برآید تو یک زن در زمان آینده. اگر خودمون رو بگوییم میگیم اخرجو همزه میاریم در جای یا. اخرجو یعنی من می برایم. بعد از این مصدر رو میارد که خروجون. خروجون یعنی برآمدن. خروجن بگیمش بهتر مصدر است، مصدر منصوب می باشد. بعد از این میگد هو ما قرأ یعنی وی نخوانده است. دقت بتید هو وی. ما یک مای پیشتر خوندیم، گفتیم مای استفهامیه برای غیر عاقل. این ما اون ما نیست. اون مای استفهامیه برای غیر عاقل بود. این ما را مای نافیه میگن. این در اول فعل ماضی می درآید، فعل ماضی را نفی میکند. میگه که قرأ خواند. ما قرأ یعنی نخواند. هو ما قرأ وی نخواند. پس این ما به معنای لا هست، یعنی نه نخواند. این ما را مای نافیه میگویند.
بعد از این میگوید ثم یعنی بعد یا بعد از اون، ثم بعد از اون یا بعد این میگوید بعدو با تاجیکی فارسی میشود هنوز ترجمهش کنیم، بعدو یعنی هنوز، یا میشود بعدو رو ترجمه کنیم که تا به حال. هنوز و تا به حال هر دوش یک معنا دارد. بعدو میشود با تاجیکی تا به حال ترجمهش کنیم یا هنوز ترجمهش کنیم. بعد از این میگوید ما قرأتو بعدو، یعنی نخوندم من هنوز، نخوندم من تا به حال. ما چی است؟ ما نافیه است. قرأتو تو یعنی من، ما قرأتو نخوندم من، بعدو یعنی تا به حال یعنی هنوز. بعد از این میگوید هل قرأت، آیا خواندی تو یک مرد؟ هل استفهامیه، قرأت برای مخاطب است، یعنی خواندی تو، کسی در روبروی ما از پرسیده سیمش آیا خواندی تو یک مرد؟ بعد از این میگوید ماذا فعلت، یعنی چیکار کردی تو. ماذا یعنی چیکار، فعلت کردی تو. این ماذا عبارت از دو کلمه است. ما همون مای استفهامیه برای غیر عاقل است، ذا همون هذا اسم اشاره است، اونهایی که در اولش هست اونها های تنبیه هست، ذا اسم اشاره است. پس مای استفهامیه برای غیر عاقل را با اسم اشاره مفرد مذکر هر دوش جمع کردن شد ماذا. پس این کلمه عبارت از دو کلمه است، جمع شدگی است. بعد ترجمه اشون می شود چی؟ ماذا یعنی هر دوش یجیه کرده ترجمه میکنیم که ماذا یعنی چی، ماذا فعلت یعنی چیکار کردی تو یک مرد. پس این هست کلمه های نوی درس 17. اینها باید اول حفظ کرده شود، بعد از این میخونیم حوار درس 17 را. صاحب کتاب از همین کلمه ها و از کلمه های درس گذشته برای ما و شما حوار گفتگوی تقدیم میکند. میگوید که هل قرأت هذا الكتاب یا احمدو، یعنی آیا خواندی تو این کتاب رو ای احمد. قرأت برای مخاطب، خواندی تو، مخاطب کسی که ما را خطابش میکنیم با تو. آیا خواندی تو این کتاب رو ای احمد؟ جواب میتید که نعم، حرف جواب. میگوید بله. قرأتوه خواندم من ویرا. دقت دادید، قرأ خواند، این توی که است، من هو که است، وی یعنی وی کتاب. نعم میگوید قرأتوه خواندم من ویرا، یعنی خواندم من وی کتاب را. هو مفعول بهی است. بعد از این میگوید هل کتبتی درسکی یا هندو، یعنی آیا نویستی تو درست رو ای هند. هند نام زن است، آیا نام دختر. آیا نویستی تو درست رو ای هند. در جواب این کتبتی این هم برای مخاطب است، لیکن مخاطب مؤنث، این را میگن مخاطبه، این برای مخاطبه است. میگوید لا، نفی میکند، میگوید نه. ما کتبته بعدو، ما کتبته بعدو یعنی ننویستم وی رو هنوز، ننویستم وی رو تا به حال. این ما گفتیم ما چی است؟ ما این نافیه است، در اول فعل ماضی میاد و نفی میکند که ننویستم من وی رو یعنی درسم رو بعدو تا به حال. بعد از این میگه من اخذ دفتری، کی گرفت دفتری من رو. من اخذ دفتری یعنی کی گرفت دفتری من رو. در جواب میگه اخذته اختک الصغیرة من محفظتک، یعنی گرفت وی را. هو یعنی وی، دفتر ضمیر بر میگردد به دفتر. گرفت وی را یعنی دفتر را. کی گرفت؟ اختک. اخت اینجا فاعل اخذت است. اخذت تی تانیث گرفت، دیدید علامت تانیث، زیرا که اخت خواهر یعنی زن است، برای همین سبب اختو فاعل اخذت است. اختک خواهری تو، از صغیرتو صفت اخت است. این
الصغیرة صفت اخت است، یعنی خواهر میده تو، من محفظتک، از سنکت، من محفظتک یعنی از سنکه تو، معلوم شد که بچه را گفته ایستاده است. اخذته اختک الصغیرة من محفظتک، گرفت وی را خواهر میدت از سنکه تو. بعد از این میگوید اخذ التلمیذ کتابه و قرأ درسه، یعنی گرفت شاگرد کتابش را و خواند درسش را. گرفت شاگرد کتابش را و خواند درسش را. بعد از این میگوید من اکل خبزی، یعنی کی خورد نان من را. من اکل خورد، این برای غایب است، کسی که قطیمو نیست. یعنی کی خورد نان من را، میگوید که انا اکلت خبزک، من خوردم نان تو را. انا اکلت یعنی من خوردم خبزک، نان تو را. بعد از این میگوید من شرب قهوتی، یعنی کی نوشید قهوه من را. این یا گفتیم یایی ضمیر متکلم است. قهوه من، کی نوشید قهوه من را. میگوید انا ما شربت قهوتک بل شربها اخوک، میگوید که من ننوشیدم قهوه تو را، بلکه نوشید وی را، یعنی قهوه را. شربها ها به قهوه برمیگردد. وی را اخوک، برادری تو. دقت بتید، انا ما شربت، ما مای نافیه است. انا ما شربت یعنی من ننوشیدم قهوتک، یعنی قهوه تو را، کافه تو را. بل حرف اضراب، حرف اضطراب یا حرف اضرابش میگن در زبان عربی. حرف اضراب گفتیم قبلی را رد میکند و برای بعدی ثابت میکند. شریبه ها، بلکه نوشید، یعنی من ننوشیدم لیکن نوشید. کی نوشید؟ اخوکا، برادری تو. شریبه ها، نوشید ها یعنی قهوه را، نوشید قهوه را، نوشید وی را، اخوکا، برادری تو. بعد اخوکا همچنین از اسماء خمسه است. اینجا فاعل هست، شریبه را فاعلش اخوکا است و فاعل مرفوع می شود، علامت رفعش واو است، زیرا که این از اسماء خمسه است، اسمهای پنجگانه، علامت رفعشون با واو می شود. بعد از این میگوید هل خرج التلمیذ من الفصل، یعنی آیا بیرون شد شاگرد از صنف. هل استفهامیه، هل خرج التلمیذ من الفصل، آیا بیرون شد شاگرد از صنف. در جواب میگوید لا، نفی میکند، میگه نه بیرون نشده است. یعنی هو ما خرج بعدو، یعنی وی بیرون نشده است هنوز، وی بیرون نشده است تا به حال. بعدو را دو ترجمه کردن چطور گفتیم ممکن است. بعد از این میگوید دخل المعلم الفصل ثم التلامذة، یعنی داخل شد معلم صنف، در صنف داخل شد معلم در صنف. ثم التلامذة، بعد شاگردها، شاگرد پسرها. تلامذة گفتیم جمع تلمیذة، تلمیذون هست، تلمیذون شاگرد پسرها. التلامذة یعنی شاگرد پسرها. میگه دخل المعلم الفصل ثم التلامذة، داخل شد معلم صنف را، در صنف بعد شاگردها. این ثم همچنین حرف عطف است. این تلامذة را عطف کرد در جای المعلمو، در جای معلمو عطفش کرد. بعد از این میگوید خرجت الام من البیت ثم بناتها، یعنی بیرون شد مادر از خانه بعد دخترهایش. بناتها ها برمیگردد به دخترهای وی، یعنی دخترهای مادر. خرجت الام، در اینجا این تره که میبینید کسره است
باز فکر نکنید که این کسره اصلی است که به مثل قرأتی، این به مثل اون نیست. این حرکت عارضی است، حرکت عارضه است. یعنی که ما خرجت ت ساکن بود، الام لام ساکن بود، به سبب التقای ساکنن ما این را کسره دادیم، خرجتیل گفتیم، خرجتیل. و اون تایی که قرأتی خواندی تو یک زن، اگر اون باشد باید این جیم ساکن شود. اگر بگوید که خرجتی، بعد می شود که بیرون شدی تو، اما اینجا در بیرون شدی تو نیست، زیرا که فاعل الامو است، فاعل است. خرجت الامو، بیرون شد. کی بیرون شد؟ امو، مادر. من البیتی، از خانه. ثم حرف عطف است برای تعقیب است، یعنی بعد از مادر بناتوها، دخترهاش بیرون شدن. پس بنات عطف در جای است، یعنی بیرون شدن دخترهایش. بعد از این میگه ماذا فعلت فی المدرستی، یعنی چیکار کردی تو در مدرسه. ماذا گفتیم از مای استفهامیه و از مای استفهامیه برای غیر عاقل و از اسم اشاره مفرد گرفته، هر دوش یک جا کردن شد ماذا، یعنی چی. فعلت، کردی تو، فی المدرستی، در مدرسه. این مرد رو پرسیده است، فعلت، کردی تو، پسر. بعد از این میگه قرأتو و کتبتو، یعنی خواندم من و نویستم من، یعنی خواندم و نویستم. قرأتو، این تو یعنی من، کتبتو، این تو همچنین من. پس این هست حوار درس 17 و در اینجا درس 17 با پایان میرسانم و تا درس آینده یک و یک شما را به الله تبارک و تعالی میسپارم. هر کجایی که باشید سلامت و موفق و مؤید باشید. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.